در قرنی که دیگه اثری از ساسانیان باقی نمونده بود، آیا مرداویج زیاری واقعا میتونست این حکومت رو برگردونه؟ در قرن چهارم هجری یعنی قرن دهم میلادی خلافت عباسی ضعیف شده بود و حکومت‌های محلی در ایران یکی یکی مستقل می‌شدند. در همین دوران مرداویج زیاری ظهور کرد، فرمانده‌ای که فقط به گرفتن قدرت فکر نمی‌کرد. مرداویج خودش رو وارث سنت شاهان ساسانی می‌دونست و هدفش ساختن حکومتی شبیه دوران ساسانیان بود. مرداویج تونست بخشای از ایران رو فتح کنه و اونقدر قدرت بگیره که حتی به فکر حمله به بغداد مرکز خلافت عباسی بیفته. اما قبل از اینکه بتونه نقشه حمله به بغداد رو اجرا کنه، در حمام اصفهان توسط گروهی از سربازان ترک سپاهش ترور شد. اما اگه مرداویج زنده میموند، آیا واقعا میتونست بغداد رو فتح کنه؟ قبل از اینکه این نبرد رو تصور کنیم باید ببینیم چه کسانی قرار بود مقابل هم قرار بگیرن. در سمت ایران مرداویج زیاری قرار داشت، فرمانده‌ای جاه طلب که تونسته بود در مدت کوتاهی قدرت زیادی به دست بیاره و بخشای از ایران رو تحت کنترل خودش بگیره. در مقابل اون خلیفه عباسی اراضی بالله قرار داشت، خلیفه‌ای که در اون زمان بیشتر قدرت مذهبی داشت و بخش زیادی از قدرت نظامی خلافت در اختیار فرماندهانش بود. در کنار مرداویج یکی از چهره‌های مهم خاندان زیاری برادرش وشمگیر بود، کسی که بعدها پس از مرگ مرداویج به قدرت رسید. اما مهمترین چهره نظامی بغداد محمد بن رائق بود، فرمانده قدرتمند که در این دوره نفوذ زیادی در ساختار نظامی خلافت عباسی داشت. حالا که فرماندهان اصلی دو طرف رو شناختیم، باید بدونیم ارتش مرداویج در برابر نیروهای خلافت عباسی چه قدرتی داشت و آیا واقعا میتونست بغداد رو فتح کنه یا نه. مرداویج برای رسیدن به پایتخت خلافت عباسی باید سپاهش رو از مرکز ایران به سمت غرب حرکت میداد، مسیری طولانی که از رشته کوههای زاگرس عبور میکرد. سپاه او باید از مناطقی مانند همدان و کرمانشاه عبور میکرد و پس از پشت سر گذاشتن حدود 800 کیلومتر مسیر زمینی وارد سرزمین عراق میشد. اما این فقط یه حرکت ساده روی نقشه نبود. هزاران سرباز باید ماه‌ها در مسیر حرکت میکردند، آذوقه و تجهیزات خود را حمل می‌کردند و با مشکلاتی مثل عبور از مناطق کوهستانی، تأمین نیروها و احتمال درگیری با نیروهای محلی روبرو می‌شدند. با این حال اگه مرداویج میتونست این مسیر رو با موفقیت طی کنه و به بغداد برسه، در برابر مهمترین هدف خودش قرار می‌گرفت، شهری که مرکز خلافت عباسی و نماد قدرت سیاسی جهان اسلام بود. اما مرداویج با چه نیروی به سمت بغداد حرکت می‌کرد؟ قدرت اصلی مرداویج از سپاه دیلمی اون می‌اومد، جنگجویانی که از مناطق کوهستانی شمال ایران می‌اومدند و به مقاومت بالا و مهارت در نبردهای نزدیک شهرت داشتند. ارتش مرداویج احتمالاً حدود 10 تا 20 هزار نفر نیرو داشت. بخش اصلی این سپاه رو پیاده نظام دیلمی تشکیل میداد، سربازانی مجهز به شمشیر، نیزه، سپر و زره در نبردهای تن به تن بسیار خطرناک بودند. در کنار پیاده نظام، سوار نظام و نیروهای محلی هم در ارتش اون حضور داشتند. اما قدرت اصلی مرداویج نه در تعداد زیاد، بلکه در کیفیت جنگجویان و فرماندهی خودش بود. اما در طرف مقابل بغداد قرار داشت. خلافت عباسی در این دوره دیگه قدرت دوران طلایی خودش رو نداشت، اما بغداد هنوز یکی از بزرگترین و ثروتمندترین شهرهای جهان بود. خلافت میتونست در صورت تهدید چندین هزار سرباز برای دفاع از شهر جمع کنه. برخلاف مرداویج که یک فرمانده نظامی قدرتمند و تهاجمی بود، بغداد از یک مزیت بزرگ برخوردار بود: یک شهر مستحکم، منابع مالی فراوان و امکان دفاع پشت دیوارهای پایتخت. ولی بغداد مثل یک میدان جنگ معمولی نبود. این شهر پایتخت خلافت عباسی و یکی از ثروتمندترین شهرهای جهان اسلام بود. مدافعان شهر پشت استحکامات، دروازه‌های اصلی و نیروهای نظامی مستقر در پایتخت آماده دفاع بودند.
نیروهای دفاعی بغداد شامل سربازان ترک، نیروهای وابسته به خلافت و محافظان حکومتی بود. نیروهایی که وظیفه اصلیشون حفظ مرکز قدرت عباسیان بود. در طرف مقابل مرداویج سپاه دیلمی خودش رو در اختیار داشت. جنگجویانی که در نبردهای سخت تجربه داشتند و در درگیری‌های نزدیک یکی از قدرتمندترین نیروهای منطقه محسوب می‌شدند. اما برای گرفتن بغداد مرداویج نمیتونست فقط به قدرت سپاهش تکیه کنه. اون سه راه پیش رو داشت: حمله مستقیم، محاصره طولانی یا استفاده از اختلافات داخلی شهر. حمله مستقیم سریع‌ترین گزینه بود، اما خطرناکترین اون هم محسوب میشد. حتی یه ارتش قدرتمند مانند سپاه دیلمی هم در برابر شهری مستحکم میتونست تلفات سنگینی بده. راه منطقی تر محاصره شهر بود. قطع کردن مسیر ورود غذا و تجهیزات تا مدافعان مجبور به تسلیم بشن. اما این روش زمانبر بود و سپاه مرداویج باید مدت زیادی دور از پایگاه اصلی خودش باقی میموند. اما برگ برنده مرداویج شاید خود وضعیت داخلی بغداد بود. در زمان خلیفه اراذیبالله خلافت عباسی دیگه قدرت گذشته را نداشت و بسیاری از مناطق از کنترل مستقیم بغداد خارج شده بود. قدرت واقعی بیشتر در دست فرماندهان نظامی قرار داشت و اختلافات داخلی میتونست توان دفاعی شهر رو کاهش بده. اگه مرداویج میتونست در مسیر رسیدن به بغداد پیروز بشه و نیروهای خودش رو سالم نگه داره، احتمالاً در نبردهای اولیه توانایی عقب راندن نیروهای عباسی رو داشت. اما سرنوشت جنگ در پشت دیوارهای بغداد مشخص میشد. اگه مدافعان شهر متحد میموندن، محاصره میتونست ماه‌ها ادامه پیدا کنه. اما اگه اختلافات داخلی شدت میگرفت، مرداویج میتونست از این فرصت استفاده کنه و شهری را تصرف کنه که زمان قلب خلافت عباسی بود. در نهایت اگه مرداویج کشته نمیشد و به سمت بغداد حرکت میکرد، این لشکرکشی میتونست با سقوط پایتخت عباسیان پایان پیدا کنه. مرداویج توانایی اون رو داشت که بغداد رو فتح کنه و بزرگترین پیروزی سیاسی ایران پس از سقوط ساسانیان رو رقم بزنه. اما به نظرتون اگه مرداویج موفق به فتح بغداد میشد، میتونست چیزی شبیه به حکومت ساسانیان رو دوباره بسازه؟ هدف مرداویج فقط تصرف شهر نبود. اون آشکارا به احیای شکوه ایران پیش از اسلام علاقه داشت و تلاش میکرد یک قدرت ایرانی بزرگ در برابر خلافت عباسی ایجاد کنه. با سقوط بغداد اون میتونست بخش بزرگی از اعتبار سیاسی خلافت را از بین ببره و خودش رو به عنوان قدرتمندترین فرمانروای ایران معرفی کنه. اما به نظرتون ایران دوباره به یک قدرت بزرگ تبدیل میشد؟ احتمالاً بله. مرداویج اگه بغداد رو میگرفت، منابع مالی و سیاسی عظیمی به دست می آورد و میتونست قلمرو خودش رو گسترش بده. اون شاید میتونست یک حکومت ایرانی قدرتمندتر از زیاریان واقعی تشکیل بده. اما سوال سخت‌تر اینه که آیا چنین حکومتی دوام می آورد؟ مرداویج فرمانده بزرگ بود، اما حکومتداری چیزی فراتر از پیروزی در میدان جنگ بود. اون با دشمنان زیادی در اطراف خودش اختلافات داخلی و مسئله جانشینی روبرو میشد. پس حتی اگه بغداد رو فتح می‌کرد، ساختن یک امپراتوری پایدار به توانایی او در اداره یک سرزمین بزرگ بستگی داشت. و در انتها مرداویج شاید نمیتونست دقیقاً ساسانیان رو زنده کنه، اما اگه زنده میموند احتمالاً میتونست یکی از بزرگترین قدرت‌های ایرانی پس از سقوط ساسانیان رو بسازه.